وسعت تدبیرهای بهداشتی توسط تکنیکای صحوی با مقصد آبیاری زمین‌ها و رویانیدن حاصل فراوان ساحه کشاورزی در ناحیه فیض‌آباد. امروزها با راه اندازی تدبیرهای سودمند مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه فیض‌آباد، کارمندان و متخصصان اداره خواجگی دولتی بهداشت زمین و آبیاری ناحیه فیض‌آباد برای تازه‌گردانی کانال آبیاری شونده 50 سالگی تاجیکستان سفربر گردیدند. کانال آبیاری شونده 50 سالگی تاجیکستان که زیاده از 1200 گکتار زمین‌های کارم ناحیه فیض‌آباد را در موسم آبیاری شاداب می‌گردانید، از جانب مسئولان سالهای زیاد تازه نگردیده بود. اطلاع داده شد که کانال مذکور 29 کیلومتر را تشکیل داده از سال 2017 این جانب روی تعمیر و نوسازی را ندیده. کشاورزان با سبب تازه نگردیدن انشاءات آبرسانی دوام 7 سال اخیر حاصل دلخواه به دست نمی آوردند. خوشبختانه با دستگیری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه فیض‌آباد و دستگیری صاحبکاران متخصصان ساحه دوام 10 روز مساحت بیشتری کانال آبیاری شونده 50 سالگی تاجیکستان توسط تکنیکا تازه کرده شد. در ناحیه فیض‌آباد 6057 گکتار زمین آبی بوده، از آن جمله 2380 گکتارش توسط شهرنمایی به راه مانده می شود. کانال 50 سالگی 29 کیلومتر را در بر گرفته، از آن جمله 14000 کیلومتر شد سال 2017 تازه و برقرار کرده شد. این سال باشد 9700 متر تازه و برقرار کرده شد. هدفناک استفاده بردن هر قطعه زمین کارم پس از پوره به سامان رسانیدن انشاءات آبیاری شونده امکانیت ثمرآور گردیدن دهها گکتار باغ و میدانهای زیادی کشته اهل زحمت جماعت دهات مهرآباد و بستان ناحیه فیض‌آباد دوام سال جاری و سالهای آینده می‌گردد. مسئولیت شناسی بلند را مسئولان در پرتو دستور و سپارش‌های اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جهت پرثمر استفاده بردن هر قطعه زمین کارم و با این وسیله سهم گذاشتن در تامین بازار استعمالی با محصولات نیاز اول معنی داد می‌نمایند. در رابطه با تازه‌نمایی انشاءات آبیاری شونده دوام روزهای اخیر شعبه حفظ محیط زیست در ناحیه فیض‌آباد در همکاری با ساکنان ناحیه با دایر و برگزار نمودن تدبیرهای تازه‌کاری کانال و زهکش‌های آبیاری شونده دهات و مرکز ناحیه را توسط حشر دستجمعانه تازه نموده ایستادند. مقصد از راه اندازی چنین تدبیرهای تازه‌گردانی در موسم آبیاری سال روان به مشکلی دسترسی نمودن خواجگیداران با آب پالزی می باشد. همچنین از جانب شعبه حفظ محیط زیست ناحیه فیض‌آباد با مقصد سزاوار استقبال گرفتن نوروز عالم افروز و سهم گذاشتن در تدبیرهای سبزگردانی دیار در جایهای انتخاب گردیده و شفط راههای نقلیاتی نیالهای همیشه سبز و آرایشی شنانیدند. محمد علی عبدالکریم شهباز غلامزاده، فیض‌آباد اخبار.